همیشه زنها مخفیانه این جاهای آقایون رو دید میزنن. وقتی یه خانم برای اولین بار مردی رو میبینه، اولین چیزایی که توجهش رو بهش جلب میکنه و توی تب و تابه تا بررسیشون بکنه کدوم قسمت‌های بدنشه، کدوم ویژگی‌های اندامیشه. قراره توی این ویدیو 8 مورد رو که در نظرسنجی‌ها و گزارشات به مراتب خیلی بیشتر از زبون خانم‌ها شنیده شده رو براتون بگم که گاهن خیلی از موارد برای خیلی از خانم‌ها ملاک رد کردن یا پذیرش اون مردها هم بوده. در آخر ویدیو هم مهمترین نکته رو میخوام بهتون بگم که کلیدی ترین و با ارزش ترین ویژگی مهم و مثبت یک مرد میتونه باشه و میتونم اعتراف کنم که همیشه یکی از بزرگترین ملاک‌های خودم هم توی زندگی و انتخابم همین مورد بوده. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش و حتما نظر خودتو در مورد ویدیو برام کامنت کن که خیلی برام ارزشمنده. مرسی که همراهی میکنی. به عنوان مورد اول قد رو نمیخواستم بگم ولی چاره ای نیست، باید بگم. دیگه اینو خیلی شنیدین و همتون میدونین که خانما عاشق قد بلندن. یعنی اگر شرایط دوتا آقا از همه لحاظ مناسب و عالی باشه و فقط قدشون با هم متفاوت باشه، قطعا مردی رو انتخاب میکنن که قدش بلندتره. مورد دوم، صدا. از جنس صدای مرد براتون بگم. با یه مثال از فضای مجازی میخوام توضیح بدم. یک صدای مردانه خوش آهنگ که مورد پسند همه هستش میتونه یه ارتباط مجازی رو به قرار واقعی تبدیل کنه. یعنی اگر صدا برای زن جذاب باشه، حالا صدایی که از وایس داخل چت ها از مرد شنیده یا تماس تلفنی که باهاش داشته، در واقع پسندیدن صدا میتونه قرار مجازی رو خیلی راحت به قرار واقعی تبدیل کنه. و حتی بالعکسش هم ممکنه که مثلا بعد از کلی چت و رفاقت مجازی به محض شنیدن صدای آقا دیگه به اون رفاقت ادامه نمیدن. مورد سوم، لب و دندونای آقاست. خانم‌ها اولین فانتزیشون و رویا پردازیشون از نزدیک شدن به یه مرد بوسیده شدن توسط اون مرده و همچنین بوسیدن و لب‌بازی خودشون. خب پس معمولاً وقتی آقایی با دندونای مرتب و تمیز و لب زیبا میبینن، زیبایی اون لب و دندون به تجسم و رویا بافی این قسمت ماجرا خیلی میتونه کمک کنه. حالا اگه بالعکسش باشه و آقایی با دندونای نامرتب و زرد و مسواک نزده و لبی که پوس پوس شده و میزون نیست ببینن، همون اول کار با رویا بافی خانم جور در نمیاد و اصلا بهش خوش نمیاد که تجسمش بکنه. پس مرتب بودن دندونا، مسواک زدنش برای خانم‌ها خیلی مهمه. مورد چهارم، دستان مرد هستش. دستای بزرگ و پرمو با بازوهای درشت. معمولا چون خانم‌ها خودشون دستای ظریف و کوچیکی دارن، دلشون میخواد دستشون رو توی دست درشت و قوی بذارن. یه دست خانم‌ها هم خیلی اغراق‌آمیز از موی دستای مرد میگن و خوششون میومد که حتی اظهار کردن که به شدت متنفرن از آقایونی که لیزر میرن و این موها رو ریشه‌کن میکنن و معتقد بودن که دست مرد باید پرمو باشه. بخوام از بازو بگم، میخوام جمله احساسی و عاشقانه‌ای که در این مورد بوده رو از زبان این خانم‌ها بازگو کنم و اونم اینه که اکثرا میگفتن که مرد باید اونقدر بازو داشته باشه که به جای بالشت زیر سرمون ازش استفاده بکنیم. و باید بگم که فیدبک مثبت به بازوهای درشت بسیار بالا بوده. و همچنین جالبه براتون بگم که طبق گزارشات شخصی که خود منم از خانم‌ها داشتم، همیشه بازوهای درشت مورد علاقه خانم‌ها بوده که داشتنش هم فکر نمی‌کنم کار سختی باشه. اکثر آقایون که کلاً دارنش، اما اونایی هم که ندارن چارش یه باشگاه و تمرین مخصوص به بزرگ کردن این اندامه. خب ممنون میشم برای حمایت من لایک رو بزنید. بریم سراغ مورد پنجم. مورد پنجم، شونه‌های پهن و به مراتب سینه‌های پهن آقاست. خانم‌ها عاشق پهنای این قسمتان. این علاقه هم میتونه یه ریشه از قدیم داشته باشه. اون زورخونه‌ها که توش به قول قدیما پهلوان پرورش میدادن، پهلوان‌های درشت هیکل که حرفشون توی محل برو داشت، از همون ابتدا انگاری دیدگاه و ذهنیت زن رو برای مرد قوی توی درشت هیکل بودنش تعریف کرد. و در کل میخوام بگم که این موارد بی تأثیر هم نبوده. از درشتی قفسه سینه مرد گفتم، همینجا اینم اضافه کنم که 70% از خانوما عاشق اینن که این قسمت بدن آقایون پشمالو باشه. و حتی یه دست خانوما میگفتن که جزو اصلی ترین فانتزیاشون اینه که انگشتاشون رو لای موهای قفسه بچرخونن و با موهاش بازی کنن. اما اون 30% دیگه یه جورایی به قولی عشقولانه تر به مسئله نگاه میکردن و میگفتن که ما دوست داریم کم مو باشه
تا صورتمون رو روش بذاریم و با گوشمون تپش قلبش رو گوش کنیم. اگر پرمو باشه موها اذیت میکنه و صورتمون رو روی اون حجم از مو نمیتونیم بذاریم. مورد ششم خط فک هستش. در این مورد هم میتونم با قاطعیت بگم که مردهایی که خط فک دارن در کمترین زمان ممکن صورتشون مورد توجه قرار میگیره. چون مردی که خط واضح فک رو داره ناخودآگاه بسیار جذاب و سرشار از اعتماد به نفس و کاریزماتیک به نظر میاد و ناخودآگاه توجه رو سریع به خودش جلب میکنه. مورد هفتم بوی بدن آقاست. البته لازم به ذکره که خب این مورد استثنا هم نداره. کلاً همه آدما از بوی خوش لذت میبرن و اگر بدنی با بوی نامطبوع بهشون نزدیک بشه قطعاً اذیت میشن. ولی در کل خانم‌ها معمولاً به بوی بدن خیلی حساس ترن. پس آقایی که به بهداشت بدنش میرسه و معمولاً عطر مخصوص خودش رو داره و همیشه بدنش خوشبوه به شدت برای یه خانم قابل توجه و جذابه. پس براش مهم و خیلی بهش دقت میکنه. و اما مورد هشتم حالت بدن مرده که خانم‌ها معمولاً حالت بدن رو در واقع همون زبان بدن رو باز دوست دارن. مردی که صاف میشینه، بوز نمیکنه، صاف راه میره، دستاشو مشت نمیکنه و راه رفتنش، نشستنش و تمام حالتهای بدنش اعتماد به نفس کامل رو داره نشون میده و حس خوبی رو به زن منتقل میکنه. خب 8 مورد رو یه دور خلاصه با هم بریم. پس شد قد بلند، صدای جذاب، دندون زیبا، دستهای پرمو و درشت با بازوهای درشت، شونه‌های پهن و سینه‌های پهن و پرمو، داشتن خط فک، بوی خوشبوی بدن و حالت باز بدن. اینا مواردی بود که معمولاً در نگاه اول، در قرار اول، در آشنایی اولیه برای یه زن قابل توجهه و معمولاً بررسیشون میکنه. اما این برای شروع آشناییه و اون چیزی که یک مرد رو برای یه زن عزیز و ماندگار میکنه زیبایی درونی اون آقاست. کسی که از درون حس ارزشمندی داره و خودش رو با تمام ویژگیاش 100% پذیرفته و روی خوددوستی خودش کار میکنه. این آدم ناخودآگاه دقیقاً شبیه به آقاربا جذب میکنه و دوست داشتنی میشه. و اینکه این مردها به واسطه همین ویژگی زیبای خوددوستیشون یه سری عادتهای رفتاری بسیار قشنگ و دلنشین دارن که هر زنی رو عاشق و شیفته خودشون میکنن. که اگه دوست داری بدونی که این ویژگی ها چیا هستن که هوش از سر زن میبرن و برای همیشه موندگارشون میکنن، حتما این ویدیویی که اینجا داخل اند اسکرین گذاشتم رو ببینید. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر همراه جدیدمون هستین حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا همیشه دور هم باشیم، با هم آموزش ببینیم، با هم خوش بگذرونیم، با هم رشد بکنیم و همراهی شما باعث افتخار منه. دوستتون دارم و توی ویدیو بعدی میبینمتون.